هدف پیامبر صلوات الله علیه از حضور مکرر و مرور روزانه از منزل در واقع حضرت زهرا سلام الله علیها بیان چه مطلبی بود و برای تبیین آن کدام آیه شریفه رو همواره تلاوت میکردن تا در بین مردم جا بیفته. خب بیان عصمت اهل بیت بود یا معرفت اهل بیت، قطعا جایگاه اهل بیت رو تو عصمت داره میرسونه. و به دلیل چی من دارم میگم عصمت؟ عصمت در واقع بیانگر آیه تطهیر هست که پیامبر همواره علاوه بر اون اتفاقی که در منزل ام سلمه افتاد، آیه تمثیل بعد از حدیث کسا نازل شد، همه شما هم میدونید، همواره این آیه تطهیر رو با اسمت اهل بیت و هنگام عبور مرور از منزل دخترشون که اتفاقا در جنب در واقع مسجد و نبی هم بوده تلاوت میکردن. حالا نگاه کنید، اگر عصمت نباشد و آیه تطهیر که قطعا جواب ما همین هست، ما بگیم معرفت، خب چه اتفاقی میفته؟ این بعد داره آیه در واقع اولیای امر رو مطرح میکنی که ولایت نه معرفت، و این ولایت اهل بیت رو اولیای ام اونم ولایت امامان رو مطرح میکنه. طبق این آیه اولیای امر، معروف اولیای امر 12 امامند، در حدیثی که به حدیث جابر معروف هست 12 امام هستند که به حدیث جابر معروف این حدیث. خب پس اولیای امر چه کسانی هستن؟ ما در واقع داریم 12 امام. خب عزیزان من، 12 امام اولیای امر اطی الله و اطی رسوله و اول الامر منکم، به جابر ابن عبدالله انصاری میگن، یادمونه دیگه، به سلام به امام محمد ابن علی علیه السلام که در تورات به باقر معروفن برسانید، و اونجا به خوبی مطرح میشه اسم 12 امام رو که مساق اولیای امرن که ولایت و به خصوص ولایت ظاهریشون تو این آیه تایید میشه.